کسی فارغ نباشد از این حالتهای دستور داده سرداور و داوران مسابقات امروزه. پهلوانان دیگر را خواهشمندیم که نزدیکتر باشند به میدان بیایند. شنید؟ اما اکنون جایی نظریوف حسیتون جای مالی اکای داود جایی ننگ و ناموس در میدان پوشینگ کار رنگی دیگر گرفت. فرهاد رحمت الله بیکوف ناکامی محمد برادر خود را شنید؟ میرزا جلیلوف ماهیه وحش پرداور بحث اینو را درست کنید. به حکیم و فرهاد رحمت الله بیکوف برار سمندیم. انا اکنون جای ناموس و نقطه نهایی فرهاد رحمت الله بیکوف. حکیم هم خیلی نشد به سرعت بین. همین ترتیب جریان میگیرد. ناکام ناحیه عبدالرحمن جامی میرود، غالب در میدان باقی میماند. سفربک شما حقی ایستادن دارید، اگر خواهش داشته باشید بیو مایلش. مبارزه پهلوانان پگاه در ناحیه عبدالرحمن جامی در دایره چهاربینی های ایدانه نوروز امسال ادامه می‌یابد. همه پهلوانان را در این روز باز هم کمیته تدارکات انتظار است و در دهه چلچه ناحیه تیمورملک روزی 29 مرد چنین ایدی با شکوه آیین به گشتین ملی هنرنمای سید شاه و پهلوان ناحیه دنقره. فکرم هوا و قدر تصفا نیست که هاپا ببخشم چی؟ خلاص کرد و پهلوانان دیگر باری دیگر مراجعت میکنیم که نزدیکتر باشند، علل خصوص اون افرادی که دولت و حق نظر قوازمایشان چی شد نتیجه بخش نیست. سفربک مرادوف ناحیه دنقره طرز جودو خیلی محبوبیت خاصه در میان همتایان خود دارد و باز هم عزیز جان هم چمپیون آسیا در کشور هندوستان در رشته سامبو سال 2019 و عالم افروز عبدالرحمنوف هم
اشتراکی مسابقات قهرمانی آسیا برنده مدال های برنجی مسابقات بین المللی در قزاقستان و کرغیزستان رقابت ها را اکنون ما برادران عزیز توجه میکنیم نتیجهش را و نفری که موفق است همین آیین و رسمی دلسرد و روح افتادن نباشید. همین ترتیب را ما به خاطر نظام جاری کردیم. یک جهان سپاس که به دنقره آمدید. هوپا در گلیم اول هم سفربک با برید هوپا نشد. لحظه باز هم تنتنهی ایدی گشتینی دنقره ایدی گشتینی دنقره هم میگویم لحظه باز هم تنتنهی ایدی گشتینی دنقره که همون بابا کلان 8 سال که کارت شده چه شکر پهلوانانی عزیزی که معرفی کردیم مهمانانی که درجه تخصصی گشتین ملی بلند دارند چون گفتیم برای معرفی حاجت نیست و دوباره خواهشمندیم که به میدان بیاید. فرهاد رحمت الله بکرف بیا همه جا با فرهاد رحمت الله بکرف طلبگار باشد. مرحبا فقط به غالب دوستان عزیز باعث افتخار و سرفرازی است که امروز در ناحیه آوازدار دنقره تمام پهلوانان محبوب کشور برای استقبال این جشن ملی اجدادی ما نوروز جمع آمدند. امروز هم مقامات اجرایی حاکمیت دولت ناحیه اطمینان داریم که نفر موفق عادلانه و صافدلانه و عاقلانه حکمان نفر پیروز رو معین میکنند. در کار داوری یگان اشتباه و مشکلات به میان نمی آید. همه شما را باری دیگر از نام کمیته تدارکات به ناحیه دنقره خیر مقدم میگوییم. در تنتنه جشن اجدادی ما خیرالله نظری و استاد ورزش درجه بین المللی چمپیون جهان در میان استادان در رشته گشتینی جودو و سامبو یک قدم نزدیکتر باشید. سابق سرمربی تیم منتخب ملی تاجیکستان پهلوان اتحاد جماهیر شوروی محمد داوود آدینایوف خواهشمندم 2 قدم نزدیکتر بیایید. مربی شایسته ورزش جمهوری تاجیکستان فردی که در 42 سال تاریخ بهروز خواجه زاده را هم به عنوان عالی چمپیون جهان مشرف گردانید. صدرالدین عابدوف هم در اینجا حضور دارند. استادانی حضور شما تنتنه ما را شهامت دیگر می دهد. امروز هم توصیه داوران به کار شما هم نیازمندی بیشتر دارد. بسیار سرفرازم از تشریفتان. خوش آمدید و تا آمدن خیرالله عزت خدمت نور دیده تاج سر فیض‌الدین تخلص داشت در زمان اتحاد جماهیر شوروی، اما این مخفی است.
بسیار خوش آمدید. شما را اندک نادیده گذاشتیم. در گوشتین ها همه خیر بودید. سلامت باشید. دو فریدون ناحیه یوون، جمشید ناحیه همدانی. شما گذارید با گیلم دویم. عبدالصمد شمسلویف در ورقه مخصوص ثبت کنید. یک لباس های ورزشی و مجموعی تجهیزات روزگار تحفه هر دو پهلوان. پهلوانان یوون، ونج، شهر دوشنبه، وحدت، کلی مهمانانی که تشریف دارید خواهشمندیم به میدان بیایید. دریافت شاه جایزه و اشتر چنین ترتیب در میدان دنغره وجود ندارد. خواهشمندیم پیش از این مرحله باید شما میتوانند میدان داری کنند. و عزیز میرزا جمیل فقط به همین پهلوانان غالب نفران دیگر میتوانند گوشتی گیرند. Dale,